مامان فدای اون چشای خوشگلت بشه که اونجوری داری به دوربین نگاه میکنی. اینو یادت باشه هیچ وقت تنهات نمیذارم. پله پله کمکت میکنم تا آینده تو درست کن. ولی باید تو هم به مامان قول بدی با اون موهای فرفری خوشگلت که مامان تنها نذاری و به حرف مامان گوش کن. بوس به تمام اون چشا و لبای خوشگل. میدونی چقدر نازی شما. یادت باشه روزی که بزرگ شدی کلیپو دیدی بگی مامانی ممنونم که پشتم بودی، ولی شما باید به مامان قول بدی که حرف مامانو گوش کن. آینده خوبی رو واسه آرزو میکنم. دختر ناز مامان، دختر خوشگل مامان، دوست دارم عزیزم. مواظب خوبی‌ها و مهربونیات باش. دختر ناز مامان، روزی که شما به دنیا اومدی با خودم گفتم از این فرشته کوچولو من چجوری مراقبت کنم، چجوری بزرگش کنم. ولی خدا انقدر بهم نیرو داد، انقدر کمکم کرد، آدمایی رو گذاشت جلوی راهم تا شما رو من کوچولو بزرگ کردم که الان شدی 5 سال. فدای اون مهربونیات شم. همیشه سعی کن خوب باشی، با ادب باشی، کاری کن همه دوستت داشته باشن. نذار کسی بیاد بهت حرفی بزنه. مامان فدای اون خندهات شه. امیدوارم بهترین آینده رو تو زندگیت داشته باشی. قربون اون خوبیات شه مامان.